کام سلام امشب میخوایم درباره هیستوری کویتا کست گفتیم، لیکن منی هزارها سال والا نه، صدها سال والا نه، ترکی مو نارمل فامیلیاری چرکی نه هیستوری انسان است که دمانی صدها و هزارها سال کست، بلکه مو امشب میخوایم درباره میلیونز اف ایرز گفتیم. وقتی که ما میلیونز اف ایرز میزنم باز انسان کست از منی هیستوری کست غیب میشه. اگرچه ما باید اینجا ریمایندر بدم که مدرن هیومنز کست هم 6 تا 12 میلیون سال کست هیستوری داره، یعنی 6 تا 12 میلیون سال پیش کست مدرن هیومنز و هومو سیپینز که موقع پیش میزنه اون ایوالو شدت، لیکن چرکی تا 5000-6000 سال پیش کست از او پیش رو مو ریکاردید هیستوری نداره. زبان انسان ها کست لیکای کدو یاد ایجاد کردن و تاریخ رو لیکای کدو شروع کرده، پس بعد مو کست یک ریترن هیستوری کست مودره از او پیش کست ریترن هیستوری نداره، مو ایندایرکتلی کست چیزانی. خو خلاصه گب وقتی که مو گبی کویتر میزنی و گب میلیونز اف ایرز میزنی، این موجوده مردمایی که مو فامیلیاری که باشندای کویتا اینا کس از منی هیستوری کست بالکل تاریخ از نکست غیب میشه. خو سوالی است که از او پیش که آدمای اینجا بوده، از او پیش کست کویتا تا کجا بوده و در اونج کست کی میششته، چی رنگ جانداران کست میششته، خاص طور پروریز مو باید کست اینترست باشه. خب از لحاظ زمین چی کست مو گپ شمیزنی جدید کویتا کست کو داره و کوام کست خشک گردورچ کست صحرای طرف قندار برتو، کو صحرای طرف تفتان طرف ایران برتو، تو کو کست صحرای. خلاصه گپ کست کو کوام خشک گردورچ کست صحرا، لیکن همیشه کویتا تر نبوده. یک تما کست امی دریای سند که علی دمنی صوبه سندی کست د منی بحری هند مورا، منی بحر هند مورا، منی ایندین اوشنز کست مورا کست دمپ منه کست آو خورا. یک زمان کست سپیش کویتا کست تیر مشده و د عنوان ثبوت چی کست ماش مور ای تر بگم که کویتا امیر مو طرفی چیزیش که توکنی هزار تاون را طرف مغرب شکست، همون طرف که سورج غروب میشه کست مغربی بایپاس است که نرمالی منی جلوسا منی احتجاجای کست رود کست بند میشه تمامی کست فامیلیار مغربی بایپاس کست. باز پالویز مغربی بایپاس می کو کست، پس پشت از کو که می درر کست مو دره کرخسن عالم اگر شما رفته باشه نما ولنه سون که تو از منی کو که انتر میشی، منی دره کست منی کرخسه که انتر میشی ما ولنه یک خانه که منجی جور شده چندن درخت یک ریزه پارک که منجی که جور کده، امو پارک شده اگر شما توجه داده باشین خاکشی خاگم نیه، در ریگم نیسته، بس سنگم نیسته، بلکه کسته کم تر از ریگ کده تر درشتر تایپ کسته کم تر خاکشتری رنگ کسته در که مو دارک گری کسته موگی دیگه اینمی کسته او خاک است که دریای سند که وقتی که کویتا میماده ایر کست از بله همالیاز کست ورده اینچ کست دمپ کده، ای کست باقیاتی دریای سند که اینچ بهام کده. باز امی چیزا کست ور مود زبانی چیزا کست دیپازیشن مگی در نام چیزا کست ور مو فارمیشن مگی، مطلب هر یک سنگ که دیپازیت چیز دیگه که مختلفه. خلاصه اون فارمیشن زون از خود کست نام داره. امیر اگر مو بوبری طرفی مچ همونطور که شما فامیلیار نامای کو جگایی که کان کوله مچ است، مارود است، خلاصه که است باز طرفی علاقه مریا که موری چمالانگ که در سرش جگړه و فساد هم که است بود. خلاصه اینچ که قص کویله که اینا بدر کدری و کویله برو بدر کده موری کویله کو یک زمان نه درخت بوده، اینا که است دریا که است دریای سیند اینا رو ورده اینچ که است دم کده باز بلیش که است اون طرف دریا خالی درخت نمیورده، باز خود ریگ و خاگم میورده، باز نه تای ریگ و خاگ کده از وزن زناک است، نه تای زمین دفن شده رفته در گهرایی که است خاطر هیت و تمپریچر که است اوور تایم که است اینا کولیفاید شده، یعنی دمانی کویله که است بدلی شده و درختا که است. خلاصه اینمی کانای کوله خود چی ثبوت است که اینچ که است یک تما که است دریا بوده. باز ای ترسته که خالی دریا نه، از دریا که در پیش یک تما که است اینا که است تای سمندرم بوده. اکثری هیستوری کویتا که است ای که است حصه سمندر بوده، بلکه خب انال ما اگر زبانی بگم شاید شما که است بور شنین بور که است مودبلی میپ که است ارتوخ کنی. خب رنج که ما میپ رش مودبلی اسکرین که است منگرنین این میپ که است شما از بلی گوگل که است پیدا میتنین، نامزو سایت که است Ancient Earth Globe است
شما میتونین کست گوگل کن خودون چم کست پیدا کن منیز کست دو چیز داره اینج کست دبال لکایه 66 میلیون ایرز تور کست چینج میتونین که ما کلیک کنم تو 66 years کست ما میتونم 50 میلیون تو کنم 35 تو کنم 90 بس ما طرف پس کونه رفته میتونم 15 120 150 خلاصه گپ کست اینج یک دونه بٹن داره که شما میتونین زیری کست چینج کن بازی خوبیشی ترسته که شما را نه صرف کست اینجا مگه کدام جاندارا کست اونجا میشیشته تری طرف کست طرفی دیست چپ طرف بال طرف دیست چپ طرف تاش کست بس شما را نام از او ایرر مگه نامسن شستو دور که دمانی جیولوژی هر چیزا کست از خود دور داره نامای دوره کست اون از خودون نام دارن 66 میلیون سال پیش رکست لیت کرتیشس مگه واسه خاطر زوی ایریا کست پاپولر که اگر شما خبر باشین اگر داکومنتری اگر تو کده باشین که یک دانه سنگ شهاب یا سنگ آسمانی مایه در ساحل مکسیکو کست او میلگا وازو که دست و آتش فشان و چیزا که مایه سونامی که مایه اینا کست دایناسور زمکش خلاصه و گلیده استوری ما میخوایم نمانی زنار چر کی ویدیو کافی دیتیل شما پلی کویتا هی کست استیک بمونه خب 66 میلیون سال پیش کسته که مطلب دایناسورز ختم شده لیکن از 66 میلیون سال پیش کسته د ای ایریا را که شما توغنین اینی کسته من رید اینی کسته کویتا نشوده ما کسته کم زوم منم که شما بینگرین اینی گرین را که شما میگرین این کسته ایندیا کویتا اینی پاکستان اینی سیش کسته اینی کویتا د اینجی کنجکش کسته خو اینی ایندیا اینی پاکستان اینی کنجکش کسته چیزا کسته کویتا کسته توکن ای کسته نزدیک افریقا بوده و زینالی که میپ طرف نورت کسته تو طرف وست کسته ایندیا بوده خب شمالش کسته بالکل سمندر بوده دغول کافی زیاد سمندر بزین یک دنه لکیره که شما اینجا میگرین نام مختلف پلیرز از خود مختلف نامه داره پلیت آف دینی کسته مین ایشین چیز هسته افغانستان کسته یا اینی ایریا کسته زیادتر یک پارت ایسی افغانستان را کسته جرم کرده تو دغولش کسته سمندر بوده ایسیش کسته کوهستانی بوده خلاصه کویتا کسته در 66 میلیون سال پیش کسته کود شما نمیگرن کور کسته نه در صورتی براونیش کسته نشوم ده کامنت در صورتی برامدگینش تو خینش کسته فول گرین فول سرسبز بوده کسته گرد ورچ فول سمندر بوده شما شاید در ذهن خطر سوچ کن یاره و اگر 66 میلیون سال پیش اگر ما اونجا بودی خود سمندر بود دیگه فول موسم برابر نخوش بس موسم خوب برابر فول جنگلات بس گرد برد فول سمندر بزورم کسته که مو از ایشیا فول دوری از جنگ و فساد کسته فول دوری مطمئن اگر مو هیومن والا پرسپکتیو تو کنی بس گفته انگریزا کسته not so fast که نال ما شما را ارگانیزم شی گفتم که در دور خاتمه نبوده لیکن چی رنگ جاندارا میشیشته شاید شما کسته چیزا کن گفته انگریزا که ریتینک کنین دوباره ری کنسیدر کنین خب چی رنگ جاندارا اونجا میشیشته اینجا سه دنه نام داده نام شسته یک شده داده سلیمانی سارس کسته دیگه ایش کسته نامش کسته دومنه چی که میگرین کم از VIT که والا که میگرین ما پرونانس نمونم چرا که پرونانسیشن که انگریزان نونا غلطه ای کسته نام از ای فاصل کسته که پیداشتی جاندار که باقیات که منده اور که مفاصل مگی و کسته از بارکان پیداشته بارکان شما خبرین که ایریه مریای بزونا کسته بلوچی گپ میزنه خوی نام کسته از بلوچی گرفته شده بزما بلوچی میاد ندارم بزما خاطر ما پرونانس کنم پرونانسیشن ازم صحیح خلاصه دیگهش کسته بلوچی سارس کسته خلاصه اینی سلیمان سارس کسته سلیمان کووا که گرد برست اینار کسته کوای سلیمان مگه کسته بزم خاطر از خاطر کووا نام ششته بلوچی سارس خون از خاطر بلوچا و بلوچستان کسته شته و دیگه هم کسته نام ایریه امزو ویلیج کسته خدا گو غلام رسول خان ویلیج است چیز است و نام فارمیشن شکسته اشته و بلوچی والا نام است در نظر از ما خلاصه اور ما پرونانس نمونم لیکن او کسته لیکن موری د تایپ دایناسورز کی چی تایپ دایناسورز بوده سلیمانی سارس یا بلوچی سارس کسته اینا تایپی تایتانوسارس بوده تایتنز کسته اگو چیز که فول میسیف کٹا باشه یا د زبان یونانیا کسته خداهای یونانی کسته نبوده دمانی میتولوژی از نکسته دمانی افسانه از نکسته
امزو خاطر کست تایتان گفته چرا که بسیار میسیف تایپ دایناسورز بوده، بسیار کتاین شما میتونین بخوانین که لمبایی از نکست میتونه 37 میتر باشه. یک نرمال انسان کست 1.5 میتر، خب 37 میتر مطلب شما کست اندازه میتونه بور. اگر ما بگی فول دراز علم چرنا تایپ آدم 2 میتر درازیش کی نموشه، بس 37 میتر دیگه اندازه دین که مطلب قد از او کسته چقدر مطلب لمبایی از نکسته بوده. اگر در زبان فیت کرمونگی 121 فیت کسته میتونسته لا چیزا باشه و وزن از نام میتونسته تا 69 تا 70 تن رکسته بوره. 1 تن برابری 1000 کیلوی. خب مطلب اندازه دین که مطلب کسته چقدر میشه. اگر شما میتونین خرو هم کسته از نسل دیناسورز خب کسته نه مطلب اگر شما یک دونه خرو رو کسته وزن چکنین 2 کیلو 3 کیلو 4 کیلو 5 کیلو انتر گپ شده ٹھیک منی 10 کیلو لا نموره یا خرو. بس اگر اندازه دی که 1000 کیلو رو مطلب شما اندازه دین بس 1000 هم نه که مطلب تو رو بگی 70000 تن ٹھیک مطلب اگر 70 تن است خب مطلب اگر 1 تن 1000 است بس 70000 تن میشه. ٹھیک اندازه دی که یک ارگانیزم چقدر بوده وجود چری قسم ماسیو بوده. مطلب یعنی یک تایتانوسور که مطلب شما چیزی شر فوتوشر اینجا توکن گردوشت هن چقدر دراز سایزی دوم شرکت است بزنش توکن بزی چر که یگو آدم نیه دم قابلش پس پشت است یک مرتکه که اینجا دبلی دیسک شده لیکن او قصد سی واضح نمیشه. این یک فوتوی دیگه که است بهتره دم قابلش که است اینش توکن یک چند نیشنز یک خاتوی یک بچه یک مرتکه گردن ازور که است دم قابلش توکن هایت یعنی آدم یعنی هایت که است توکن بس دوم شده منیز که است سی که است معلوم نمیشه دیگه اینی خود ارگانیزم توکن موقعی که گردوش درازه موقعی که است دوم شم دراز بوده. بس اندازه دن که اگر گو ایت سایزی جاندار دمونی کویتا یمنی بلوستان که است کی میششته بس اونا چیز مخورده دیگه اینیش که است می تایپ تایتانوسورس که است یک که مو چیزام گفتی در اینج که مو سلیمانوسورس میگی که است از تایپ دایناسورز که اونایش مو که اینترستید است ان خوانده میتونه ملش که است ساروپارز میگه خلاصه ساروپارز که است چیز نه مختلف سایز نه ویریم کرده دیگه یعنی میپش که است شمار نشون میده که مطلب مختلف ویریشنز که است مختلف تایپ سایز که است بلیزی که است ما اینترستید نیم ما میخوایم شمار نشون بدم یعنی پیکچر ما میخواست نشون بدم که اگر فرض کو یک دونه ارگانیزم که است اینجا مایه و هم که است الف خور بس گردوش سایز روش کردن دوم سایز روش کردن وزن چر اندازه دن که چند هزار کیلو که است اونا که است وزنایش که است دیگه بس یک قز گردو دراز خونه از بله زمین خو گوشت نمیخورده اینا همیشه که است درختی میخورده بس می چیزر که است ما از خاطری آرتیست ایلستریشن آرتیست است زی خاطر آوردم که شما اندازه دین که اونا که است درخت میخورده بس درخت هم که است فول میسیف درخت بودی موجوده درختایی که در کویتا میگن اینی نه چرکیال خو کویتا خشک است بس زی خاطر که است وقتی که گریه خشک میشه درختایش قدایش که است کوتا میشه یه ایریا که مطلب شما رو که ما متر پدیز این شد که گرد برچ سمندر بوده سمندر که گرد سمندر باشه بزو هوا که است معتدل ونه بس اگر اونچ که است نمی هوا که دمنش زیاد باشه موسم که معتدل باشه خشک نباشه یخینه برف نه بس درختا که است کافی قدایش که است دراز میشه بس اون تر ماسیف درختا بوده بس اون قد درختم باید اون قد کلو باشه که چند هزار کیلو والا ارگانیزم زره پورا پاپولیشن از نار که است و سپورت کنه. خب خلاصه هر جایی که علف خور باشه بزون که است گوشت خور هم است بزمور که ما گفتم که از بارکان برو بدرشتن البته اینا پورا دایناسورز بدر نکردن پیسز این پارتس که است برو بدر کردن استقانای شرکت است ایستایش بدر کردن ایر که است ایبل سارس که است میگه ایبل همو که مو حابیل میگه زبان از مو اگر شما چیزا که است بیبلیکال والا که است بیبلیکال مطلب از مست که استوریای بایبل والا که است مذهبی والا استوریا که درباره حابیل و قابیل اگر شنده باشن که بچه حضرت آدم مطابق از استوریا که است حابیل که است قابیل که است موک شمزو خاطر ایر که است موگه چپکلی حابیل که است از خاطر ازی که حابیل که است قاتل بوده و زمزو خاطر که ایم که است گوشت خوره بوده کارنیورس بوده شکاری بوده شکار میکرده همزو خاطر پریدیتر همزو خاطر که است ایبلز لیزرد که است یا ایبلوسارس که است مگفته اینا قص کتنه بوده سایز که است اینج مطلب شما اندازش مطلب
काफ़ी कट्टा नस्बत मौजूदा चीज़ें मो कस्ता 95 मीटर कस्ता मतलब मागुतम कि एक नॉर्मल इंसान कस्ता 1 मीटर कम ज़्यादा हाइट शस्ता लेकिन 2 मीटर ने मेरसा 95 मीटर दिगा काफ़ी दराज कस्ता चीज़ा कस्ता अब तासी फीटर कस्ता शुमा अंदाज़ा दें चीज़ा कस्ता दिगा इना कस्ता बाइपेडल बदा मतलब बाइपेडल कस्ता ना भले दो पाय कस्ता मुराफ्ता पेशना दो 4 limbs की मोमगी यानी पेशना दिस्ट कस्ता तो खनेंच फुल साइज रेज़ा वो तकरीबन और कस्ता इस्तेमाल नाम कदा यानी जो खातिर और कस्ता वेस्टिजियल मतलब एक चीज़ की तो वजूद दरा एक आर्गन वजूद दरा लेकिन तो इस्तेमाल ना मने इना कस्ता भले पसना पाय हम कदा चर की पेशना दिस्ट खुना हम कदा वजनाक शिकार हम कदा ज़्यादातर इना कस्ता दान खोरी इस्तेमाल कदा खातिर सराइश कस्ता जबड़ाइश कस्ता मुकम्मल बदा चीज़ बदा जबड़ाइश कस्ता स्ट्रांग बदा बाइटिंग फोर्स कस्ता काफ़ी स्ट्रांग बदा दिगा इना वक्त के मोरा गो दना जानवरी की फुल में सिर्फ साइज़ी जानवरान की ना शिकार हम कदा बायदम तर दंदो दश्तवाशम तर सर कस्ता दश्तवाशा बरे गोश्त फोर्च अब जो खातिर मा गुफ्तम की द मौजूदगी एबेलोसारस शुमो नमे खास्तन कस्ता इंजी बाय इना पशीना बदा इना कस्ता गुर्क नहीं है कस्ता शेर नहीं है चीता नहीं है ना द मुकाबले जुरा कस्ता उना साइज ना काफ़ी रेज़ है इना द मुकाबले ना काफ़ी मेसिव बदा ना कदा बिस्यार ख़तरनाक टाइप प्रेडेटर बदा आदम आद पेश ना एक चीज़ ना खाद बदा बाशम जो खातिर मकुम बेशक ओशन बदा समंदर दश्ता लेकिन शुमोना में खास्ते इंच कस्ता ज़िंदगी कनें खूब اما قبل دريار زدم قبل سمندرم زدم شمو کسته میتن خودون چون کسته سرچ کنین خوب دیگه ای کسته موجوده که چطور خوش شده ما کم میخواین دوباره چیزش برم کسته مطمئن 90 سال پیش بز ما 66 میلیون سال پیش را کسته میرم منیش کسته اگر فریز نکده باشه خب ما 66 میلیون سال آلریدی هستم همزو خاطر کسته خب ما بله 50 میلیون سال پر یعنی مطلب کم طرفی جدید میری توخ مطلب اینالی که 50 میلیون سال پیش که وردی 66 میلیون سال پیش که بود تو دغولش کافی گیپ بود اندیا کافی دور بود توخ از افریقای دور شده نزدیک ایشیا ماده یا مو یک دنه لینی پټی کسته د شمالش کې مطلب ماینال دوباره کسته ولې 66 میلیون سال پیش بیرم د شمال اندیا کې یک دنه چندنه ریزه جزیره بود یعنی چندن ریزه جزیره بود تو مطلب 50 میلیون سال پیش کی مو پیری شیر واپس د بلیزی کسته تو اونا کسته ریزه جزیره کسته اونا کسته د صورت لند ماس کسته درو جوړم شین تو د ای طرف کسته چیزا بالم شکو جوړم شچر کی اگر فرض کو یک طرف سمندر دیگه طرف کسته خشکیه دو دانه پلیت یک سمندر دیگه خشکیه بس سمندر تای خشکی موره بس خشکی کسته انتر بال میشه کو جوړ میشه لیکن اگر دو دانه اردوش لند باشه بس نه دیگه ټکراو کده بس نه کسته انتر بال موره اور کو جوړ نه بس این ایشیا ای چیزه انډین پلیت انتر طرف نورث مرافته تبال ټکراو نه کدن لیکن مین وایل کستم قاف سمندر کرچ سکریپ کده ترکیب بال کده رفته لند ماس کسته درو بریشی جوړ نه اینمی لند ماس کسته بزسته کسته هیمالایاز جوړ مشه مکواش کسته کی ایکستند کده ای طرف مغرب کی مایا اونا کسته چیزا جوړ مړه می پامیر یا ماډرن افغانستان کسته د منیش کسته جوړ مړه خو این کویټه دیگه کویټه کې باید ټکراو کنه چرکی انډیا کسته ای تر بده لیکن خود چکر می د منیز کسته نال مو تو منی 50 میلیون و منی 30 میلیون سال پیش کی توخ کنی توخ کویټه کسته او طرف کی امو یک لند ماس کی بود قدرنا کسته انتر چسپیده یال کسته کو جوړ کده یعنی کویټه بزینی کسته نی کوای سنترال کی شمو منګر نه نو کسته زارا جادسته یا افغانستان کی شمو کب شمزنار کدم خوش ما یعنی انډیا تو از افریقا کسته جداش دی د انډیا د ایشیا کسته چسپیده دیگه از غول کسته سمندر غیب شد 35 میلیون سال پیش کسته از بله همالیاز از بله کووا کسته کی چیزا میمات از بله کووا کی او میمات کسته دریای سند کسته این منچ کسته د بله کویټه کسته از منی بلوچستان کسته تیر شد دریای سند این جناب از منی زی تیر شده کسته د بله سمندر کسته تامو پرده خب بزمزو خاطر مو که 20 میلیون سال پیش تو منی دیگه انال کسته تبالم کسته توخ مطلب یعنی کویټه 20 میلیون سال پیش توخ یعنی کسته اوشینه
سیند که است چیزا دریای سیند اینج که است میماده منی سمندر که است اینج چیزا تام اوپرده دلتا بوده 20 میلیون سال پیش هم که است بس حال اگر مو جدید نقشر تو منی بس مو سمندر که است کافی دوری تابالم که است کویته که است د سمندر نزدیک بوده بس زوات که است شیپ مزید بدلی میشه لیکن شما کاسپین سی که است درو میگن نوچ ما که است حال کاسپین سی مدرن که است تر کما اوچما کافی کټه بوده خلیج فارس رشمو درو میگن اکثر ایران که است کوهستانی اوچما یال غول ایران صحرا زمان اکثر که است کوهستانی بوده خلیج فارس تبالی فول کټه بوده یا خلیج فارس مزید تنگ شده د فیوچر که است خلیج فارس ډیسپیر میشه کاسپین سی ډیسپیر میشه منی سعودی عرب و افریقا کې اینجا یک دنه ریډ سی موم گیا دریای سرخ که است ډیسپیر میشه بلیک سی که است ډیسپیر میشه اینا که است فیوچر میشه منی میلیونز اف ایرز که است مو د فیوچر که است مو تو خب شما میتونین پسم برین مطلب که است طرفی فول گاینا هیستوری زمین رم که است منیش تو که ما کوشش نم کی 200 میلیون سال پیش که است پیدا کنم تو 200 میلیون سال پیش که است کویته که است د انډیا که است چسبیده بوده چی بخشش باشه د افریقا که است چسبیده بوده تو اینج که است نورث امریکا که است د انډین که است چسبیده بوده خلاصه تمام کانتیننت موسیمن کانتیننت کی در اینا که است تقریبا دیگه که است فول چسبیده بوده یک دنه میسیو لند ماس که است بوده از پیشم شما میتونین بورن زمین مزید که است چنج میشه 340 میلیون سال پیش تو ټوټلی زمین بالکل مختلف بوده خلاصه گپ ये दूरदराज अगर माँ बोर हूँ तो बरेज़ किस्त काफ़ी लंबा मुशा खुलासा मामी जो मैं खाम स्टॉप करना चल के वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लिंक थी शुदा खुलासा चंद गप मनीज़ किस्त मामी खाम रिवाइज करना दोबारा याद दहानी शमोर करना कि इतर किस्मो कोइटर में गन कि खुश का कोया इतरना बुदा एक ज़मानी जी दरिया बुदा एक ज़मानी किस्त इंजी समंदर बुदा एक अक्सर एक ज़मानी तरनी के मतलब आलमो अमेरिका कोइटा अमेरिका फुल दूर از استرالیا فول دوره از نیوزیلند فول دوره از یوروپ دوره اینا یک تما که است تمامیش که است یک لند ماسم بوده از بعد جدا جدا هم بوده خلاصه زمین که است یک رنگ نبوده زمین که است تیت شده یک جای که کو بوده یک جای زمان کو نبوده یک زمان که دشت بوده و زمان کو بوده یک زمان که صحرا بوده و چیزا ماده خلاصه چنج شده کافی که است چنج شده عالمی استام کلانترین صحرا کی دمنی افریقا صحرا یک جماعی که است فول سرسبز جنگلات بوده یامی که مطلب مو نورث زمین کی مو منگرمی نورث امریکا امریکا نزدیک از مو کانادا از بعد نورث چیکیالی مو خالی چیزای گلیشیرز اینج فول رین فارست بوده فول تک همین تر که حال دمنی میزان است خو زمین که است انترچنج شده مور خلاصه که است کویته کی دوباره مان دوباره کویته که است مو انسان که بسیار مود گمنی هیستوری زمینه تقریبا حساب نمیشه چرا که هیستوری از مود منی هزارها ریتن هیستوری البته هیستوری مدرن هیومنز هم ترکی گفتم منی میلیونز موره لیکن بعضمو که حساب نمیشه چرا که مو گبی 6 تا 12 میلیون رکست مو گبش میزنی هیستوری زمین کافی دور درازه زمین ها بدلیش ده از مو که پیش ارگانیزم زماده فول میسیو دیسپیر شدن خلاصه دیگه کافی دردرازه دیگه هر سیکشن چونایش که اگر شما گو سوال داشتن ده سیش مار بگین ما ضرور کسته برایشی ویدیو جورنم ده برایش کسته جوابای شما رو کسته موگم هیستوری زمین کسته کافی لنبه میتونی هر حصه زیر کسته مو بگی شما می پر کسته بورن من تماج کویتا پاکستان گفتم شما گو شهر دیگر اگر رو اینترستید هستین گو ملک دیگر اینترستید هستین گو کانتیننت دیگر اینترستید هستین نام سرچ کده شما کسته پیدا میتونین یا متر گفته مختلف ادوار دیگه شرکت زمانن خو خلاصه یک جنرال ویدیو بود معلوماتی کوشش کردم برایزی که مطلب اونایی که میخوای اینترستید هسته یک تیز والا کویک والا کسته بورد برای چیزش کنه او تر خو هر یک گوشه زیر کسته مردم عمرش کسته تیر نام کسته ختم نمیشه خب همین کسته ویدیو را استاپ منو امید نم که معلومات افزا بوده باشه شاوشم خوش تشکر